شاملی بگیر شاملی نه نه شاملی دار بگیر این شاملی شاملی نه نه بگیر شاملی شاملی بگیر شاملی بگیر دنبال سه شاملی بگیر شاملی بگیر تیر نه نه شاملی بگیر نه نه شاملی بگیر شاملی بگیر Atsan ya sana zahmet. Öldürmüşlerine rahmet. Hadi. Sonra söz öldürürsün. Hadi bir el at gözünü seveyim. Hadi. Hop şimdi hop.